آها این من بودم این گلو من زدم به هادی خرسندی که در تیمی بود که پرویز قلیچخانی کاپیتانش بود و البته پرویز صیاد هم صمد آقا هم طرف اونا بود. حالا جریان تشکیل این تیمو براتون تعریف میکنم. سلام، شادی امین هستم. امروز با یه برنامه ویژه در خدمت شما هم. با ورزش، فوتبال و چهره ورزشی به اسم پرویز قلیچخانی عزیز. در این حال با چهره‌های دیگه تو این برنامه آشنا میشین و میبینینشون، هادی خرسندی و پرویز صیاد. این برنامه به همت سوسن بهار، فعال حقوق کودکان از سوئد برگزار شده بود در شهر هانوفر در سال 2006 که در ابتدا برنامه‌های مختلف سخنرانی، موزیک و غیره بود. بعداً 2 تا تیم کودکان با هم بازی می‌کردن و تشویق می‌شد. اینا بچه‌های فعالین شهر بودن که اومده بودن و با هدف جمع‌آوری کمک مالی برای کودکان کار این برنامه تنظیم شده بود و همه اینها اومده بودن فعالانه و بدون هیچ چشم داشتی داشتن کمک می‌کردن. پرویز، صمد آقا و هادی خرسندی 3 مهمان ویژه این برنامه بودن که قرار بود بازی بکنن و به دلیل حضورشون در تیم طبیعتاً باعث جلب توجه ایرانیان و فعالین شهر بشن و بتونن جمعیت هرچه بیشتری رو به سالن بکشن. بعد از بازی بچه‌ها قرار شد تیم پرویز و هادی و صمد آقا با هم یه مسابقه رو ترتیب بدن با محمد سید احمدی و 2 تا تیم 2 نفره مردان فوتبال بازی کنن. من اعتراض کردم، گفتم چرا زنا نه؟ تو ایران هم که نمیذارن اینا برن استادیوم، اینجا هم که مردان، آخه شما کی هستین؟ و به شوخی با توجه به اینکه همشون میشناختنم تونستیم برنامه رو عوض بکنیم.
و زنایی که اونجا کارهای دیگه ای داشتن میکردن در خلال برنامه اومدن و به همراه من ما شدیم تیم حریف اینها. البته بگم 2-0 بردیم. بعد از این گل پرویز خندید گفتش که بی‌انصاف من زانوم درد میکنه. بهش گفتم پرویز افتخاریه، ثبت شد، گل زدم. و صحنه‌های خیلی زیبا و خاطرات خیلی زیبایی از این سفر و این برنامه به ویژه برای من موند. و خیلی خندیدیم، شوخی کردیم و هادی خرسندی بسیار خندون ما رو وسط زمین. صمد آقا خیلی خندون، خیلی باعث شادی جمع بودن.
بلند بگن. و همه اینا در کنار هم. براتون عجیب نیست؟ همین ترکیب رو وقتی من اسم میبرم با اون بقیه‌ای که اونجا هستن، سوسن بهار که مبتکر این برنامه بود، پروانه بکاه که اونجا برنامه رو میگردوند و دیگرانی که توی اون سالن کار میکردن، اکثرا گرایشات فکری کاملا گوناگونی رو نمایندگی میکردن. اما هیچگاه این اختلاف نظرها باعث نمیشد که چنین برنامه‌ای برگزار نشه. و همه شما تمام این سالها شاهد بودین که چقدر از این برنامه ها برگزار شده که به دلیل عدم ثبت شدنش، نبودن دوربین، فیلم برداری نکردن و متاسفانه اثر جدی ازشون در آرشیوهای موجود نیست. اما این فیلم رو دوست دارم. این فیلم رو دوست دارم چون کسانی توشن که در هر کدوم توی جنبه‌ای تو ایران مایه افتخارن. هادیه خرسندی طنز پرداز، شاعر که امروز بسیار مورد دشمنی طیف سلطنت طلب قرار گرفته، طیف هواداران رضا پهلوی و بدترین دشنام ها رو به او دادن، فقط به این دلیل که در یک شعرش جایی اجازه داده به خودش 2 بیت هم به طنز راجع به شاهزاده بنویسه و او رو به انواع مختلف تهدید کردن. البته خب دارن به ما میگن که آزادی بیانی که اینا میفهمن در چه حده. این خیلی خوبه، مردم میفهمن اینا از آزادی بیان چی میفهمن. دقیقا همونی رو میفهمن که انصار حزب الله میریختن، یارو رو میزدن، میگفتن به آقا توهین کرد، به آقا توهین کرد. این خوبه، به آقا توهین کرد. هادی خرسندی که نشریه اسقر آقا رو میداد، میدونم بسیاری از شما خیلی دوستش دارین. اون شعر گربه منو گفته که خیلی به نظر من ناسیونالیستیه، شما دوستش داشتین. بچه ها این نقشه جغرافیاست، بچه ها این قسمت اسمش آسیاست، شکل گربه در اینجا آشناست، چشم این گربه به دنبال شماست، بچه ها این گربه ایران ماست. امروز فقط به خاطر یه بیت شعر اینجوری تخریب میشه. این ترکیب برای من مایه افتخاره. از اون سو پرویز صیاده، نسل ها با او زندگی کردن. هنوز نسلی که صمد آقا رو در هیچ جایی نباید میدیده با صمد آقا داره زندگی میکنه و اینها همه جمع شده بودن از کشورهای مختلف به خرج خودشون که بتونن تو این برنامه شرکت بکنن و کاری بکنن. و من فکر میکنم که برای من صحنه بسیار زیبایی بود. تمام این صحنه‌هایی که گذشت، تمام اتفاقاتی که افتاد، فیلم برداری زیاد خوب نیست، عذرخواهی میکنم، اما یه سندیه از شادی و کارهای ما و آدم‌های این چنین بزرگ که کارهای زیادی کردن برای فرهنگ ایران، برای جامعه ایرانی، برای مبارزه علیه جمهوری اسلامی. پرویز خیلیشخانی برای خیلی از شماها اسمی آشناست. حتی فکر میکنم نسل جوانتر یه جوری با اسم پرویز خیلیشخانی آشنا هستین. پرویز خیلیشخانی از سال 50 تا 56 کاپیتان تیم ملی بوده. بچه ایست از یک خانواده فقیر در جنوب شهر تهران که شروع به بازی والیبال میکنه و خیلی زود میفهمه از دیدن فوتبال هم محله‌ای یا میفهمه که به فوتبال علاقه داره. در 17 سالگی میره تو تیم کیا و فاصله خیلی کمی پرویز کشف میشه و به تدریج مدارج گذر از تیم‌های مختلف تا تیم ملی رو طی میکنه. دوستان پرویز در موردش یا بازیکن‌های تیم ملی اون موقع در مورد پرویز میگن یکی از بازیکن‌هایی بود که میتونست در تمام پوزیشن‌ها، در تمام موقعیت‌ها بازی کنه و بهترین باشه. حالا چرا من پرویز رو میشناسم؟ ما توی مدرسه فوتبال بازی میکردیم. 11 تا پسر هم کلاس من بودن و تیم یکی رو کم می آورد. با درگیری و دعوا با مدیر مدرسه قانع کرده بودیمشون که من به عنوان تنها دختر از کلاس اجازه داشته باشم هنگام ورزش با پسرها فوتبال بازی بکنم. البته این امر ساده اتفاق نیفتاد، تصمیم سختی بود. برای همین
مجبور شدن پسرها جلوی دفتر تحسن بکنن و این خواستشون رو روش پافشاری بکنن. از طرف دیگه لازم بود که دخترای کلاس که اجازه بیرون اومدن ندارن تو ساعت ورزش توافق بکنن که یه دختر بره. من محبوب کلاس بودم. طبیعتاً دخترها رأی دادن که شادی اجازه داره بره. برای همین من فوتبالیست در واقع دختر اون مدرسه بودم و برای همین به فوتبالم علاقه داشتم، همیشه علاقه داشتم و مجله کیهان ورزشی اون موقع هم دنبال میکردم. پرویز قلیچخانی غالباً عکسش روی مجلات ورزشی چاپ میشد. چهره بسیار محبوبی بود. اما پرویز قلیچخانی فقط بازیکن تیم ملی و زننده گل معروف به اسرائیل در سال 1348 نیست که باعث شد اون گلی که به تیم اسرائیل زد تو بازی جام ملت‌های آسیا ملت ایران رو شاد بکنه و شیفته پرویز قلیچخانی. این قلیچخانیه پا به تو برای پاش و گل دوم قلیچخانی در این لحظه میزنه. یعنی 87م مسابقه است که ایران با اما پرویز قلیچخانی که به گفته خودش الگوش توی زندگی خیلی زود جهان پهلوان تختی بوده و سعی میکرده آداب و اخلاق و رفتار او رو تکرار بکنه، یک چهره دیگه هم داره، چهره یک فعال سیاسی در زمان شاه. و البته بعداً در تبعید میدونیم که او تمام زندگیش رو وقف کار سیاسی، کار فرهنگی و فعالیت اجتماعی میکنه. اما بذارین کوتاه اشاره کنیم ببینیم که پرویز توی زندگی سیاسیش چه بر سرش اومده و چه تجربه‌ای داشته. این فیلم رو ببینید. پرویز قلیچخانی در صف ورزشکاران ایستاده و وقتی شاه با همه دست میده، پرویز قلیچخانی تنها کسی است که دست شاه رو نمیبوسه. بعداً در سال 2010 در مصاحبه با BBC میگه که برای ما رو جمع کردن بعد از اینکه این بازی رو برنده شده بودن و بردن دفتر شاهنشاهی. داریم راجع به محمد رضا شاه پهلوی صحبت میکنیم، سال 50. و میگه ما رو بردن اونجا، رئیس دفتر ایشون اومد و اون پشت به ما توضیح داد که همتون اینجا رسم هست، باید دست شاهنشاه رو ببوسید وقتی وارد میشه. پرویز میگه من خیلی عادی اونجا نکردم این کارو و بعداً ما رو دوباره خواستن. 2 نفر این کارو نکردن. یکی هم کاظم رحیمی است که چون ته صفحه ما چهرهش رو نمیبینیم و این اکت رو مشاهده نمیکنیم. پرویز میگه به ما گفتن شما 2 نفر چرا دست شاهنشاه رو نبوسیدید. دقت کنید، من این برام مهمه اینو بگم، برای اینکه میبینیم که چقدر دیکتاتوری چجوری خودش رو نشون میده و بعداً تبدیل میشه به قاعده و قانون. خودش در مصاحبهش با به عبارت دیگر در BBC میگه یک صحبتی هست که شما بعد از اینکه تیم ملی ایران قهرمان آسیا شد و تیم رفت به دیدار شاه و صحبت از اینه که شما برخلاف دیگران دست شاه رو نبوسیدید و این سبب شد که یک حالت دشمنی نسبت به شما ایجاد بشه. این درسته؟ در واقع اونجا اینطوری بود که به هر حال آدم من خودم شاید اینجوری فکر میکردم که احساسم این بود که خب سرمنشأ ظلم این آدمه، با همون تفکرات اون موقعی که داشتیم. بعد از بازی‌های در واقع جام ملت‌های آسیا بود در واقع که ما شرکت کردیم، یعنی تو مسابقات جام ملت‌ها، و بردن تو دفتر مخصوص شاه. رئیس دفتر شام، رئیس دفتر مخصوص شاه بود، اومد اونجا مطرح کرد که خب دارین میرین حتما دست اعلیحضرت رو باید ببوسین، اینجوری رسم فلان. اونجا 2 نفر، حالا اتفاق هر چی، من اصلا واقعیت اینه که هیچ نوع تصمیم گیری قاطع نبود، یعنی فکر کنم که حتما ماچ بکنم یا نکنم، چون بلا فاصله وقتی شاه می اومد، فرح هم می اومد، فرح شروع کرد سریع صحبت کردن راجع به همون گل دوم اسرائیل و خب با اون شد و بعد شام رسید و اونم صحبت کوتاهی کرد و
به هر حال رد شدن که من یادم وقتی رئیس دفتر خواست گفت شوتو و با یکی از بازیکنایی که اونم آخر صف بود کاظم رحیمی که بعد تو تیم شاهین بازی می‌کرد، گفت شما دوتا ماچ نکردین. چیزی اتفاق افتاد که من اشاره کردم که والا من شاید هول شدم، نمیدونم یا یادم نمیاد اصلا، چون من تحت تاثیر، یعنی خواستم واقعیت رو بگم، هیچ چیز آگاهانه نبود و اینم هیچ ربطی تأثیری نداشت به اینکه اون حکومت با من دشمنی خاص پیدا بکنه. بازیکن تیم ملیش بودم، بازی میکردم. و به هشتگ از این محلکه به قول خودش میگه دشمنی سر این قضیه با من نشد، دلایل دیگه ای داره و بعداً چپ میشه تحت تاثیر یکی از دوستانش که گرایش چپ داشته، چپ میشه و در یک تظاهرات در دانشسرا جایی که داشته تحصیل میکرده دستگیر میشه. خب کی شما رو به هر حال من موقعی که بازداشت رفتم کردن؟ دانشسرا، من موقعی که رفتم دیگه تو دانشگاه، چون قبل از سالهای 48 بود، 48 من رفتم آره دیگه 48 49 من رفتم دانشگاه. خب تو محیط دانشگاهی موقعی بود که مسئله جنبش سیاکل اتفاق داشت میافتاد. مثلا این بود که اتهام شما که شما رو بازداشت کردن و شما رو به زندان انداختن چی بود؟ اتهام من بعدن که من رفت از زندان بعدن اومدم بیرون، حتما میدونین که طی یه مصاحبه یا آزاد کردن. بعد اتهام من بود که این یه لنینیست نه مائویسته، یک شبکه مائویستی گنده که اینم عضوشه و حتی افسر شهربانی هم جزو این گروهه و اینا زدن دانشسرا رو اونجا به عنوان اینکه قهرمان فکر کرده که خب سابق کاری نمیتونه بهش بکنه و بهش لطمه‌ای نمیتونه بزنه، زده در پیکر دانشسرا رو شکونده و اون تظاهرات سال 50 دانشسرای عالی رو هدایت کرده. به این جرم بازداشت شده. به فاصله کوتاهی آزاد میشه حدود چند هفته بعد، اما شرط این بوده که بیاد در تلویزیون از پیشگاه ملوکانه عذرخواهی بکنه و اعتراف بکنه. اعتراف اجباری رو میشناسین؟ یادتونه توی شکایت پرویز ثابتی اومده بود که ابتکار اعترافات اجباری با پرویز ثابتی بوده. همون اتفاقی که امروز برای بسیاری از دستگیر شدگان و فعالین در جنبش‌های اجتماعی گوناگون تو ایران میفته. همون روشی که دستگاه اطلاعاتی امنیتی ایران امروز نیز به کار میگیره. پرویز رو تحت فشار وادار میکنن بیاد و عذرخواهی بکنه، آنچه که پرویز حتی تا همین مصاحبه میفهمیم که بارش رو به دوش میکشه. در این مصاحبه تاکید میکنه من شکستم و میگه اما باید مقاومت رو تشویق کرد و تحسین کرد. آن کس که میشکند در آن لحظه خاص داره به مردمش، به جنبشش، به اهدافش پشت میکنه. این شخصیت پرویز قلیچخانی است. میگه من نمیتونستم نرم سراغ سیاست، زندگی من بود، فقر زندگی من بود و میدیدم این فاصله طبقاتی رو. این اون چیزیست که پرویز قلیچخانی رو تبدیل به یک فرد علاقمند به مسائل اجتماعی و فعالیت سیاسی برای تغییر اوضاع میکنه. پرویز حتی پاسپورت نداشته، مشکل پاسپورت داشته، یعنی براش مسئله ایجاد میکردن. رفتم پاسپورت بگیرم که برم خارج، به من عدم صلاحیت دادن، پاسپورت ندادن. بچه‌های اداره گذرنامه گفتن آقا سازمان امنیت دادن که ندین پاسپورت. پرویز قلیچخانی بعد از سال 57 و سرنگونی رژیم شاه در اون زمان در خارج از ایران بود. وقتی برمیگرده ایران، اولین کاری که کرد نامه‌ای در کیهان بود که اونجا عنوان کرد و عذرخواهی کرد از مردم ایران به دلیل اون مصاحبه تلویزیونیش. پرویز اما در خارج از کشور و در تبعید هم ساکت نموند. نشریه بسیار وزین آرش رو منتشر کرد که من افتخار طرح موضوعاتی که بهشون علاقمند بودم و درگیری فکریم بوده در این نشریه رو داشتم. آرش جایی بود، تریبونی بود که چپ میتونست در اون خودش رو نقد بکنه، دوباره تعریف بکنه و بشناسونه. و میدونیم، همه اونایی که پرویز رو میشناسن میدونن که اون زمانی که زانوهاش درد میکرد و دیگه نمیتونست راحت راه بره، چجوری میدوید دنبال اینکه این نشریه‌ها رو، بسته های سنگین رو
به این مغازه و به اون فروشگاه ایرانی برسونه، به این انتشاراتی و در فلان برنامه پخش بکنه و همه این کارها رو تنها میکرد که البته طی دوره کوتاهی بعد از آغاز کار آرش، نجمه موسوی رفیق و شریک زندگی پرویز مسئولیتی در این نشریه داشت و تحریریه رو اداره میکرد. پرویز شبکه دوستی بسیار وسیع در سراسر جهان داشت. تو خیابون وقتی باهاش راه میرفتی خیلی وقتا خیلی آدما یهو گفتن آقای قلیچخانی. پرویز با وجود اینکه در تمام این سالهایی که کار میکرد از حضور رسانه‌ای خودداری کرد و جز 2 مصاحبه که با شبکه صدای آمریکا در برنامه پارازیت و همینطور در برنامه عنایت فانی داشته، جای دیگه حضور رسانه‌ای نداشت. اساساً آدمی نبود که بخواد خودش رو اساساً تو افکار عمومی نشون بده. در پشت کارهایی که میکرد پرویز حضور داشت. پرویز میتونست بره مربی فوتبال بشه در هر کدوم از این کشورها و همه شما میدونین که چقدر خواهان داشت در سطح جهان. با تیم ترکیه وقتی رفت 6 ماه بیشتر نموند و برگشت، با اینکه پولی که بهش میدادن بسیار بسیار زیاد بود. پرویز میتونست زندگی راحتی رو انتخاب بکنه و اون دردسرها رو نکشه، اما پرویز به تمام اون رویاهاش وفادار موند. امروز پرویز با یک عکس دوباره موضوع صحبت بسیاری از محافله. پرویز قلیچخانی امروز متاسفانه درگیر بیماری حاد آلزایمر هست. اونطور که از نجمه موسوی شریک زندگیش میشنویم که مجبور شده بیاد و این چیزها رو متاسفانه توضیح بده، میگه که نه تنها در یک کلینیکیه که بسیار بسیار خوب ازش مراقبت میشه به دلیل اینکه بیمه‌های اجتماعی در فرانسه از سطح بالایی برخوردارن، او هر روز، او که 30 سال در کنار پرویز زندگی و کار کرده، میگه هر روز پرویز رو میره پیشش هست و میبینتش. و همونطور که پرویز قلیچخانی قبلا نمیخواست زیاد توی رسانه ها باشه، من یقین دارم امروز هم دوست نداره که از آنچه که امروز برش میگذره تصویر برداری بشه و در شبکه‌های اجتماعی پخش بشه. پرویز قلیچخانی رو اون طوری به یاد بیاریم که تمام عمرش بود و قطعا امروز هم هست. پرویز قلیچخانی که برای ایران توپ زد، برای ایران نشریه منتشر کرد و برای ایران سفر کرد، از این شهر به اون شهر، از این سمینار به اون سمینار. و صحبت‌هایی که ما وقتایی که خصوصی هم دیگر رو می‌دیدیم، چند روز با هم بودیم، راجع به زندگیامون حرف می‌زدیم، میتونم بگم که پرویز یکی از کسایی بود که نگرانی من برای آشکارسازیم بود. نگران بودم که اگه پرویز بفهمه آیا من دوستیشو از دست میدم. بعدها اینو بهش گفتم و زمانی که فهمید در تظاهراتی علیه سفر خاتمی به پاریس بود که ما رفته بودیم و من و پرویز و پارتنرم رفتیم قهوه بخوریم. پرویز به من گفت کیه؟ و نمیتونستم بهش دروغ بگم، گفتم پارتنرمه. گفت پس چرا زودتر نگفتی؟ و خندیدم گفتم پرویز اصلا یکی از کسایی که میترسیدم تو بودی. گفت این حرفا چیه؟ چرا اینجوری راجع به من فکر کردی؟ و خجالت کشیدم که فکر کردم این چون فوتبال بازی میکرده و مردی از نسل قبلی احتمالاً برخوردش با من اونجوری که دلم میخواد نخواهد بود. و پرویز بعداً خونه ما اومد، پیش ما موند، با هم گپ زدیم. یک بخشی رو در آرش اختصاص داد به موضوع همجنسگرایی و چند نفر در موردش مصاحبه کرد. بارها از من خواست در این مورد در آرش بیشتر بنویسم و میگفت باید بخونن اینا، خیلی خوب کاری میکنی. و میدونیم که مشتریان آرش، خوانندگان آرش همه طیف روشنفکری و فعالین سیاسی خارج از کشور بودن و من از همکاران آرش و به ویژه از پرویز قلیچخانی برای این تریبون آزادی که در اختیار
ماها قرار داد در اون سالها. تریبونی بسیار مهم که آغوشش باز بود برای شنیدن صداهای نو تشکر بکنم. قدردانش هستم. هر جا که هست امیدوارم چشمش مثل همیشه براق و لبش خندان باشه. مواظب خودتون باشین و این خاطراتی است که ما داریم. میدونم ولی خیلیاتون دوست دارین بدونین بر ما چه گذشته و چگونه گذشته. امیدوارم که از این برنامه ولتاژ خوشتون اومده باشه. اگر برنامه رو دوست داشتین برای دوستانتون بفرستین. فراموش نکنین کانال رو حتما سابسکرایب کنین و مهمتر از همه مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشین.